سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به چاینل مازی 7. امروز مادرجان و ما یک جای شما را میخوایم نشان بدیم که چقدر ما بیرونی ما را پخته میکنیم. Los geht's! سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم که صحتمند جور باشین و تمام اعضای فامیل شما. میخواستم امروز یک رسیپی از بانجان سیاه دارم که براتون نشان میدم. موادش: یک گلاس روغن که برای سرخ کردن بانجان است و 3 قاشق رب مایه، 3 دانه بانجان سیاه، 1 دانه مرچ دلمه، 1 دانه پیاز، 2 تا بانجان رومی و نیم قاشق چایخوری مرچ سیاه و نیم قاشق چایخوری مرچ سرخ، 4 دندانم سیر. خب دوستای عزیز، به این اندازه دوستای عزیز میبینیم که بسیار خوب بانجانشان خوش است. حالا آب داخلش میندازیم. بسش است چون که زیر آب میرن. اینا 2 قاشق نمک اضافه میکنیم. 2 قاشق نمک، دوستای عزیز یک اندازه شورش میدم که نمک حل شوه. دوستای عزیز در روش یک سرپوش میمانم که یک اندازه خوب پایان باشن، زیر آب باشن که امی زاره که داخل از امی بانجان سیاه است برای مدت 10 دقیقه میگذاریم. 10 دقیقه بعد سرخ میکنیم. دوستای عزیز آره وقت داریم پیاز میده کنیم تا بانجان خب دوستای عزیز، پیاز ما مرچ دلمی و بانجان ما میده شد. حالا میبینیم بانجان سیاه را که 10 دقیقه گذشت. مالا میشه دوستا، میبینیم که آبش رنگش تغییر کردم و بانجانا خوب خود روشن کردم. خب مالا میشه دوستای عزیز که آبش زیاد تغییر کرده و زاره و که داخل می بانجان می باشن و همشه نمک میکشه و حال در چلاو صاف انداختم که آبش یک کم مانده و هم بره، بعدا دیگه سرخ میکنم. روغن میندازیم.
بانجان ما سرخ شد به این اندازه. حالا این لوابش جور میکنیم که اولا پیاز داخل میکنم، مای تازه، دوستای عزیز پیاز ما به این اندازه درست است سرخیش و اما که آبش خشک شود. حالا سیر داخل کردم، بانجان، مرچ سیاه و مرچ سبز، دوستای عزیز سر شکاف میکنم تا یک دقیقه که بانجان رو نرم. رو بسته دوستای عزیز. کار داره. خب دوستای زمیال آماده است لوابش. مرچ دلمه را که میده کرده بودم روش یکم کنم، یکمشون برای به خاطر تزیینش میگذارم. حالا همی لواب را که جور کردیم رویش روی قاشق دوستای عزیز اولا با حرارت کم بگذاریم تا اینکه خود بانجان آب میکشه. باز با مواب خود پخته میشه و هیچ آب داخلش اضافه نمیکنیم. حالا سرش خود میکنم، باز براتون نشان میدم که آب میکشه و تا باز پس آب خود را خشک میکنه و باز آماده است. خب دوستای عزیز سرش باز میکنیم، ببینید درجه رخصت و آماده است. ماست هست، ماست که نمکم داخلش انداخته شده.
دوستا میبینین بسیار مزدار معلوم میشه. براتون تهیه کنیم و نوش جان کنین، همراه فامیلتان جمع نوش جان کنین. بسیار مزدار، بسیار خوب، خوشبوی داره، خوب بوی خوب کشیده. نوش جان کنین همراه نان گرم افغانی. زور دوستای عزیز، شما دیدین که چرا ما بیرونی ما را پخته میکنیم. بسیار زیاد خوشمزه است. شما اون بدین، از این رسیپی استفاده کنین و لطفا از یادتان نره که چاینل Masi7 kostenlos abonnieren کنین. Bis bald. Tschüss.